وقتی که به موجودات زنده میرسیم بحث تلفیق پیش میاد، یعنی همه چیز ساختمان مولکول دیگه، اما این مولکول در موجودات زنده چند میلیون سال پیش به کار رفته، یه موجود بوده، به اصطلاح امروز ما یه موجود دیگه داریم، یعنی اینا هی نرم افزاری با هم تلفیق شدن، نرم افزار دیگه ایجاد کردن، با هم تلفیق شدن. خب قوانین وراثت مندل و نمیدونم مثلا قوانین نمیدونم ژنتیک نمیدونم چی و نمیدونم اصولی که داروین بنا گذاشته و اینها در واقع بازی هایی است که به قولی داروین با این آجرها شده، هی ساختمان مختلف ساخته شده، هی ساختمان مختلف ساخته شده. خب مثل اینکه الان ما ساختمان مختلفی میسازیم، همش هم بالاخره سیمان و آهن و آجر و این حرف هاست، ولی هر ساختمانی برای خودش یک خصوصیتی داره. آجر یکیه، بازی با آجرها چی شده؟ متفاوت بوده و حالا از بین اینها این موجودات زنده تغییرات فیزیکی داشتند، اما تغییرات تکاملی، تغییرات تکاملی هم داشتند یا نداشتند؟ برگردیم به اینجا نگاه بکنیم. خب ببینید اگه بخوام این جواب رو بدیم، در واقع این حالا این معادلات اینجا به دردمون میخوره. مثلا یک مرغ تشخیص میده، خب در حد تشخیص هست. خب مثلا فرض کنید یه دونه چی رو بذاری جلوش، با نمیدونم یه دونه نمیدونم گندم با یه دونه نمیدونم ارزن، فرضاً اینو تشخیص میده. خب اینو به اصطلاح مثلا روز و با شب میگه روز شب، یه فوتوسل تشخیص میده روز شب صفر یک، یعنی به معنی اینکه مثلا برنامه‌ریزیش کردیم روز میگه صفر شب میگه یک و سلام. اما اینه که بپرسیم به اصطلاح ازش روزه یا شبه، نه روز رو میشناسه نه شب رو میشناسه، چون اصلا نمیدونه روز چیه نمیتونه شب چیه. اما قیاس یک موقع میبینیم که قیاس هم میتونه بکنه. اما اگر بگیم که روز بهتر است یا شب، مرغ چه میدونه که روز بهتر است یا شب؟ اون فقط عمل میکنه. اگر به مرز اینکه هوا تاریک میشه، خب به مرز اینکه هوا تاریک میشه چی میشه؟ میره تو لونش. اما شما بیاد بگو که مثلا نظر راجب روز چیه، نظر راجب شب چیه، کدوم بهتره؟ برام تو میگه من همچین برای همچین ارزیابی ساخته نشدم، نرم افزارهای من اجازه نمیدن که من بگم روز بهتر است یا شب. پس این از دور میره کنار. خب از دور میره کنار و وقتی میایم اختیار، میبینیم که مثلا اختیار او در حد یک نرم افزاره که این دونه رو بخوره یا اون دونه رو بخوره، بره طولونه یا نره طولونه. اما ایه حد، یعنی یک عقل غریزی پشت اختیارش هست و یک چیز محدودی رو برای اون چیکار میکنه، به وجود میاره. وقتی به ادراک میرسیم میبینیم که ادراک خبری نیست. وقتی به انگیزه میرسیم میبینیم که انگیزه خبری نیست. وقتی به عشق و شناخت های کیفی میرسیم میبینیم که خبری نیست. به ضد کمال و اینا میرسیم میبینیم که نیست. وقتی نمیدونم به این میرسیم، فناناوازی میرسیم، میبینیم که این چند طبقه نیست که اینجا این کالبد از دست بده بره کالبد بعدی، اون بره بعدی، بره بعدی، بره بعدی، اینطوری نیست. و خلاصه بیایم میبینیم که یکی از این خصوصیات رو نداشته باشه، از چرخه یا از قضاوت ما یا از اون اینه که به اصطلاح کمال پذیره یا کمال پذیر نیست، میره کنار و صرفا به صورت یک نرم افزار به اصطلاح جلوه گر میشه. خب بنابراین توی این موضوعی که میایم میبینیم که در واقع کل گیاهان
خب مسیر تغییر شکل پیدا کردن، بازی های به اصطلاح شکل و قیافه و اینا پیدا کردن، تنوع پیدا کردن، اصل تنوع انواع پیاده شده، اما یک گیاه هنوز یک گیاهه، یعنی ادراک نداره، اختیارش خب اختیارش از این نوعی که اینجا نوشتیم نیست، یه اختیار خیلی محدود داره و بعد ارزیابی نداره، قدرت ارزیابی و اینا نداره. عرض کردم خودم وسیله‌ای برای این مسیر کمال هست، من خودم عرض کردم خدمتتون الان، اما خودش نهایتاً مولکول و اتم و ایناست و در نهایت آجرش همینه، اما خودش ببینید، من خودم اعلام کردم اینجا گفتم اون ماهواره وسیله‌ای هست که اون مأموریت انجام بشه، این جسم مأموریتی داره که یک چیزی رو جابجا بکنه، این کسی که اینجا سواره خب اینو جابجاش کنه تا اون ارتقای دید پیدا کنه، اما خودش چشمه بالاخره مولکوله، این هم مولکوله اون هم مولکوله، مولکوله که دیگه مولکول تر که نمیشه که. بنابراین ما اینجا این بحث رو که آوردیم رسیدیم به مرغ و اینا، میخواییم ببینیم که چه ناظری واجد شرایطه. خب چه ناظری واجد شرایط میشه؟ میبینیم که انسان از بین این همه تنوع انواع یک موجوده که واجد شرایط میشه. خب حالا تنوع انواع داریم، بسیار خوب، اما از بین بی نهایت شاخه های مختلفی که در تنوع انواع به وجود اومده، ما یک ناظر واجد شرایط میشه، یعنی انگیزه رو میفهمه، ادراک رو میفهمه، ارزیابی رو میفهمه، اینا رو واجد شرایط. یک مرغ نمیتونه باشه. خب یعنی در واقع هدف اون از وارد شدن به این بحث این بود.